هموطنان، یاران شورشگر، درود میفرستم به شما منادیان آزادی ایران و پرچمداران کارزار جهانی علیه معاهده شرم‌آور رژیم ولایت فقیه با دولت بلژیک. معاهده‌ای که محتوا و نام واقعی اون اعطای مسئولیت به تروریسم فاشیسم دینی و آخوندهایی که در آستانه یک کشتار بزرگ در پاریس بودند و داشتند بزرگترین حادثه تروریستی در اروپا رو رقم می‌زدند. اما شما و دیگر وجدان‌های بیدار، مخصوصاً در پارلمان بلژیک و سایر کشورها، دسیسه رو با تلاش و مجاهدت شبانه روزی در فرصتی اندک به طور بین المللی افشا و رسوا کردید. شما تصمیمی رو که بزرگترین مشوق تروریسم و جنایت در خاک اروپاست به طور جهانی برملا کردید. برای من پرونده 17 ژوئن تداعی شد. جبهه همبسته ایرانیان آزاده یک بار دیگه به روشنی نشون داد که ایرانیان در همه جای جهان همان ایرانیان 20 سال پیش و 40 سال پیش هستند و در برابر قربانی کردن آزادی و دموکراسی و حقوق بشر و پایمال کردن عدالت و حاکمیت قانون از پا نمی نشینند. مسعود از روز اول در 10 تیر ماه گفت این اهانت به وجدان و شعور بشریت معاصر به ویژه مردم ایران است که دیپلمات تروریست وزارت اطلاعات فاشیسم دینی محکومیت خود را نزد کسانی بگذراند که او را به همین مأموریت فرستاده اند. از بازی با دادگستری و عدالت در بلژیک باید ممانعت شود و اینکه رأی به معامله شرم‌آور و لایحه مورد نظر رژیم ترور و قتل عام کرنش به فاشیسم دینی و جلادان مردم ایران و خیانت به دموکراسی و حقوق بشر است. علاوه کارزار علیه سازش و مماشات با تروریسم بی حد و مرز فاشیسم دینی حاکم بر ایران عیناً مانند کارزار افشای تأسیسات و پروژه های مخفی اتمی آخوندها نه فقط دفاع از عالی ترین مصالح مردم ایران بلکه خدمت بزرگی به صلح و امنیت جهان است و مشخصاً در رابطه با بمبگذاری در تجمعها و گردهمایی مسالمت آمیز سلامت و حفظ جانهای مردم اروپا را هم شامل می شود. دوستان، شما در واقع یک جبهه جهانی علیه این زدوبند برانگیختید. سناتور منندز رئیس کمیته خارجی سنای آمریکا اعلام کرد یک قرارداد بین بلژیک و رژیم ایران بایستی تعهدات بین المللی بلژیک را شامل بشود و نمیتواند به اسدالله اسدی یا هر بازیگر دیگری که مسئول نقض حقوق بشر و اعمال شنیع تروریسم هستند مسئولیت بدهد. رژیم ایران بایستی به خاطر حمایت از تروریسم و گروگانگیری به عنوان اهرم مورد مؤاخذه قرار بگیرد. سناتور تد کروز عضو ارشد همین کمیته این معامله رو بهت‌آور خواند و گفت آمریکا در مورد توطئه بمبگذاری سال 2018 در گردهمایی سیاسی در فرانسه همکاری کرد تا تروریست ها مجازات شوند نه اینکه آزاد شوند. حقوقدانان برجسته بین المللی از جمله پروفسور اریک داوید از بلژیک اعلام کردند اجازه دادن به اینکه اسدی برخلاف قطعنامه 1373 شورای امنیت سازمان ملل باقی مانده دوران محکومیت 20 ساله خود را در ایران زیر چتر دولتی که مسئول بمبگذاری تروریستی بوده سپری کند به سخره گرفتن حاکمیت قانون است و موجب مسئولیت بیشتر دولت ایران
و مقامات درگیر در تروریسم و جنایت علیه بشریت می شود. همین مفهوم رو دقیقاً پروفسور جان ماتر، مدیر تلسکوپ فضایی جیمز وب هم خاطر نشان کرد و گفت این معاهده غیر اخلاقی و رسوا به سخره گرفتن حاکمیت قانون است و تلاش‌های جهان برای مبارزه با تروریسم را به شکست می‌کشاند. و پروفسور ریچارد رابرتس و شمار دیگری از نوبلیست‌ها اعلام کردند این معاهده یک سابقه خطرناک ایجاد می‌کند. نباید ناگفته گذاشت که دادگستری و ضابطین دادگستری بلژیک کار خودشون رو به درستی و با دقت بسیار انجام دادند. گروه‌های پارلمانی از کشورهای مختلف و شخصیت‌های برجسته اروپایی و آمریکایی مانند قاضی موکیزی وزیر دادگستری قبلی، ژنرال جیمز جونز مشاور پیشین امنیت ملی و لوئیس فری مدیر سابق FBI در همین رابطه نوشتند این معاهده کاملا بی احترامی به افسران مجری قانون است که جان خود را برای جلوگیری از حمله 2018 به خطر انداختند. حالا در برابر همبستگی ایرانیان که از همین بلژیک شروع شد و در برابر کارزار شما و جبهه جهانی، نگاه کنید که چطور اهل معامله و مماشات به مظلوم نمایی رو آوردند و میخواهند گروگانگیری اتباع بلژیک در ایران رو به حربه‌ای علیه قربانیان تروریسم تبدیل کنند و در یک سفسطه آشکار به جای ملامت گروگانگیر و سخت گرفتن هرچه بیشتر بر جلاد میخواهند رضایت اون رو با خون قربانیان دیگر جلب کنند و میپرسند چه اشکالی دارد دیپلمات تروریست را به رژیم که او را به مأموریت بمبگذاری فرستاده برگردانیم تا دژخیمان هم متقابلا گروگان ما را آزاد کنند. بدین وسیله عملاً آب به آسیاب تئوری نوع جدید قدرت ریخته می شود. همون که بعد از صدور فتوای عطر سلمان رشدی، جواد لاریجانی دبیر ستاد به اصطلاح حقوق بشر در قضایای آخوندها تحت عنوان نوع جدیدی از قدرت نوشت تا کنون چنین میپنداشتند که قدرت سیاسی بر اساس قدرت نظامی و اقتصادی باید تعریف شود. اما فتوای حضرت امام نشان داد که سرچشمه قدرت سیاسی غیر از این دو منبع است. منبع اصلی قدرت تأثیر بر اراده افراد است. عجب. بله، برای فاشیسم دینی حاکم بر ایران اصل موضوع در هم شکستن اراده ملی در برابر تروریسم در بلژیک و سراسر اروپا است. دلخوش کردن به آزادی گروگان بلژیکی در ایران یک گام به جلو و 100 گام به عقب است، چون در آینده دیگر کسی امنیت نخواهد داشت و هر شهروند اروپایی و آمریکایی در ایران نیز یک گروگان بالقوه است. راستی چه باید کرد؟ جواب رو مقاومت ما قبلا داده است. مسعود 70 روز پیش چنین گفت: دولت سوئد باید در مقابل گروکشی و شانتاژ در موضوع احمد رضا جلالی باید پیگرد قضایی و محاکمه بلادرنگ رئیسی جلاد 67 را به جرم جنایت علیه بشریت، جنایت جنگی و نسل کشی جلوی رژیم بگذارد. دولت بلژیک هم باید همین کار را میکرد و بکند. راستی اگر فردا آخوندها با بمب اتمی همه مردم اروپا رو در معرض شانتاژ قرار بدن، چه خواهید کرد؟ آیا باید زانو زد و کرنش کرد؟ پس درس‌ها و تجارب مماشات و جنگ با فاشیسم هیتلری
و هولوکاست و کوره های آدمسوزی به کجا رفته؟ البته روشن است که سرنگونی رژیم و برقرار کردن دموکراسی و حاکمیت جمهور مردم کار مقاومت و مردم ایران است. ما این را از کس دیگری نخواسته و نمیخواهیم، اما از نیم قرن پیش از زمان شاه خواسته و میخواهیم که در طرف دیکتاتوری قرار نگیرید، زیرا سرنگونی فاشیسم دینی اجتناب ناپذیر است. یاران مقاومت، دوستان، از تمام هموطنان به ویژه استادان، متخصصان، ورزشکاران، هنرمندان، گروه‌های سیاسی ایرانی و همچنین پارلمانترها، حقوقدانان، شخصیت‌ها و احزاب سیاسی که به خصوص در بلژیک و پارلمان بلژیک به این کارزار پیوستند قدردانی می‌کنم. ایستادگی اونها در برابر هراج ارزش‌ها و حکومت قانون نشانه بیداری وجدان جامعه بشری است. همچنین از قضات بلژیک به خاطر کوشش‌های بسیار برای بررسی پرونده دیپلمات تروریست رژیم و صدور رأی محکومیت اون و نیز از نمایندگان پارلمان بلژیک به خاطر مخالفت‌های شجاعانه با معاهده ننگین آخوندها صمیمانه سپاسگزاری می‌کنم. کارزار شما اشرف نشان‌ها و یاران شورشگر تا همین امروز به اثبات رسانده که وقتی نیروی خلق و مقاومت آماده و هوشیار است، وقتی که به سرعت برق و باد برای دفاع از مصالح مربوط به آزادی و رهایی مردم خود در میدان نبرد حاضر می‌شوید، اوضاع را به سود خود دگرگون می‌کنید. راستی که شما امتداد قیام آفرینان و کانون‌های شورشی در صحنه جهانی هستید. دوستان، نبرد در همه پهنه‌های سیاسی و بین‌المللی و حقوقی ادامه خواهد یافت. تمام هموطنان و ایستادگان را به یاری فرا می‌خوانم. راهنمای عمل ما همان اصل اساسی اتکا به خود و کس نخوارد است. با ایمان و اطمینان تمام میگویم وقتی شما همه راه ها را تا به آخر بروید، وقتی خسته نشوید و دست بر ندارید، به طور قطع شما پیروز میشوید. درود بر همه شما.